پندست میگویند طفل نابینا با پلماسیدن دستشه های نازکش مادر خود را احساس میکند. مادر تو را دوست دارم، مادر تو را دوست دارم، تو را ای مادر جان. مادر چه خوش نامد چون ماهی تابان و مثل آن ماهی روشن رخشنده هستی. با من یک تاب و زیبا و ارزنده هستی. فدایت میکنم جانم به تو ای مادر جان. دعاگوی من هستی همی باشی شکوفان. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر. فتح و کشای شهرت دستی دعای مادر. از ثروت و زی شهرت گر بر فلک زنم سر. تعظیم میکنم باز در پیش پای مادر. زنده باشید مادر عزیز. سرودی الله خان ای مادری جان. بگوشم چون بگوشی طفلی گریان. سرود خان کی بی مایم فراموش. دم غمهای دنیای پریشان. سرود خان کی بی مایم فراموش. دم غمهای دنیای پریشان. ای مادری جان، ای مادری جان. تشکر زیاد. حیات از نام مادر گیرد آغاز. ز یک انعام مادر گیرد آغاز. همه این پختگی هایی که داریم ز شیر خام مادر گیرد آغاز. بار دیگر یک قرصک زیبا شما برای مادر. بین گفتنی هستم جان بابا جان ز برای ستم و غم نبود. رخساره بابا جان از برای نم نبود. هر کس که اگر برای بابا جان یک قرصک نزند آدم نبود، که هیچ آدم نبود. بهتر این سرود و ترانه های دیوشو از بابا جانی امان الله مرحمت.